اپیزود با الناز و موضوع مدیریت استرس و این پارت دومه. تو این اپیزود قرار راجع به ما هم دیگه صحبت بکنیم که چجوری پیشگیری بکنیم از اینکه استرس رو چهرمون دیده بشه. راجع به اینکه اگر استرس داشتیم اون لحظه چجوری مدیریت کنیم که داد نزنه چهرمون که ما استرس داریم، با هم دیگه تو پارت‌های بعد صحبت میکنیم. همچنین پارت قراریم راجع به صحبت بکنیم که چه روتینی رو من داشته باشم که پیشگیری کنم و چهره یک حالت با اعتماد به نفس رو داشته باشم که کوچکترین تنشی اون رو به هم نریزه. مهمترین چیزی که من خودم خیلی بهش معتقدم و حتما قراره سه ویدیوهای طولانی راجبش بگیرم و راجبش صحبت بکنم، خوابه و کیفیتش. اینکه معمولا شما به طور 7 تا 9 ساعت در طول روز بخوابید که حالا بعضی مثلا من بیشتر میخوابم و کیفیت خوابتون هم که باید استاندارد باشه، که معمولا چیزی که هست اینه که اگه شما جای کم نور بخوابید و جایی که میخوابید خنک باشه، معمولا شما کیفیت خواب بهتری دارید. اگر گوشی هم استفاده نکنید که من خودم نمیتونم این کار رو انجام بدم و تا لحظه آخر سرم تو گوشیه، باعث میشه که خوابتون کیفیتش بهتر بشه. این باعث میشه چهره شما خسته نشه و کوچکترین تنشی اون حالت اضطراب رو نشون نده. مورد بعدی این که آب زیاد بخورید، یعنی سعی کنید در طول روز هر چند ساعت جرعه آب بخورید، به خاطر اینکه اون که در واقع پفی که صورت داره از در واقع بی‌آبی باعث میشه که حالت چشماتون در حالت استرس خیلی بیرون زده تر و مضطرب تر به نمایش در واقع بیادش و بهتره که اون پف رو به این صورت مهارش کنید. مورد بعد این که با همدیگه مهارت فکر رو تمرین کنیم که حالا راجبش به طور مفصل صحبت میکنیم، اما بهترین کار اینه که در حالت معمولی و در حالت که استرس دارید تمرین کنید که دندون و فکاتون با هم تماس نداشته باشه و روی هم فشارشون ندید. و یه تمرین دیگه هم اینه که زبونتون رو بذارید پشت فک بالاتون و چند ثانیه فشار بدید. این باعث میشه که عضلات فک و صورتتون شل و نرم بشه و اون حالت گارد و استرس نداشته باشه. و دیگه مهمتر از همه هم این که اگر حس شیشمتون بهتون گفت قرار شرایط استرس دار باشید، قبلش سعی بکنید تنفس در واقع دم، نگه داشتن نفس و بازدم که حتما توی ویدیو مدیریت استرس با راجبش بیشتر صحبت میکنیم. و همه این تمرین‌ها در نهایت باعث میشه که شما یک روتینی رو داشته باشید که عادت کنید که چهرهتون پیش زمینه استرس رو نداشته باشه. تو پارت بعدی ببینمتون.